دوستان عزیز سلام. امیدوار هستم که در هر جایی که هستین شاد و خرم باشید. قسمی که شما میبینید من اینجا در کنار خود آگوست پراتاما را دارم. در قدم اول پیش از اینکه من بیشتر حرف بزنم شما با آگوست پراتاما زبان خودش آشنا شوید. سلام، ما آگوست پراتاما هستم. ما خیلی خوش هستم که ستاره افغان مرا برای برنامهشان به کابل دعوت کرد. خانواده ما به ما افتخار میکنند. وقتی رسیده بود که اندونزیا را ترک کرده و از فرودگاه اندونزیا به کابل سفر کنم. این یک سفر عالی برای ما بود. با مردم جدید از کشور دیگه، زبانهای جدید، آب و هوای تازه، غذاها و فرهنگهای مختلف آشنا شدم. سلام علیکم دوستان عزیز. من آگوست پراتاما هستم از اندونزیا. فعلا من در شهر پانکالن کرینچی است و با دوستان تاکیف پارسا و حسانی از جاگوری افغانستان. خوش آمدید دوستان عزیز در شهر من. خب عزیزا، من امروز تنها نیستم، حسنیم امروز است. باشه حسنیم خود معرفی کنه. دکتر قرار ششته. سلام دوستان عزیز، من محمد یونس حسنی هستم، دیگه دوست دقیق پارسا و آگوست پراتاما. ما همراه آگوست پراتاما در سال 2014 اولین بار در کنبارو ملاقات داشتیم همراه یحیی رضایی. بله. بعدم زود تا همین سالا را دیگه دوستیم. یک بار چکرم رفتیم پدنگ، دیگه چندین بار دیگه ملاقات داشتیم. داریا دیگه زمانی که آگوست پراتاما عروسی کرد، کارت عروسی بخش از ما رایی کرد، ما دیگه عروسیش جای ما خالی با خدا ما جای دوستا خالی دیگه همین دیگه. First of all, thank you so much came to my wedding Urusi. تشکر، زنده باشی. خواهش میکنم. خوب عزیزا، اون قسمی که یونس امرایش می صحبت کرد، ما خودم دفعه اول است که آگوست پراتاما را از نزدیک ملاقات می‌کنم. من خیلی دوست داشتم واقعا زمانی که ما آهنگایتان از طریق صفحات اجتماعی میشنیدم. برای من یک حس جالبی بود که شاید از دیگه زبان‌ها رو گفتن نمیتونم. زبانی اندونزیایی، اولین شخصی اندونزیایی شما هستین که اینقدر قشنگ آهنگای فارسی را میخوانید. خیلی واقعا شنیدنیه. دیگه دوستا، من خیلی آرزو داشتم که یک دفعه از نزدیک آگوست پراتاما را ببینم. وقتی در بیکانبارو آمدم همراه حسنی صحبت کردم که میخوایم که بریم از نزدیک آگوست پراتاما رو ببینیم. خب عزیزا، ما امروز آمدیم اینجا با هم یک لحظه ششتیم، قصه کردیم. خب حالی هستیم در خدمت شما. میخوایی که بعدا یک آهنگ هم برای شما زمزمه کنه. البته نمیفهمم که اینجا ما فعلا در یک رستوران هستیم. حتما یک آهنگ برای شما ریکارد منیم، چی اینجا یا کدام جای دیگه، ولی یک آهنگ حتما برای شما ریکارد منیم. شما در سال 2014 در افغانستان رفتین، درسته؟ بله. 2014 در دوستای عزیز، ما میخوایم یک چیز را کسایی که هنوز متوجه نشدن، آگوست پراتاما کسی است که در دور دهم ستاره افغان، مقام اول ستاره افغان از طریق آنلاین را کسب کرد. حالا میخوایم از پیش سوال کنم که نظر شما در راجع به افغانستان چی است؟ افغانستان چی قسم یک جای است؟ من میفهمم فارسی کم. Okay, maybe I will explain to English with English. Yeah, it's okay. So I was in Setore Afghan in 2014. So 2014 with my friends at that time is Ali Sagi, like Ziba Nuri, Panchan B Maftun, Majid Ankhoy, Sajid Jannati is my friend also. Hello Sajid Jannati, Khubasti. Okay, can you
I mean, in 2014 you went to Afghanistan, yeah? What do you think about Afghanistan? How was the people? How was the place in Afghanistan? What do you think about Afghanistan at all? Okay. For the first time when I was in Indonesia, before I joined in Afghanistan, Setori Afghan, I thought Afghanistan is like a bad country, like why is there's Taliban, why war, and something like that. And then after that, I searched about in internet about how is Afghanistan, and then I found a lot of positive things in Afghanistan. Afghanistan is very beautiful, like amazing place like Bamiyan, Mazar-e Sharif, Herat, Kabul, and Kandahar, Jaghori, Nangarhar, Jalalabad, Daikundi, Badakhshan, everything I learned about Afghanistan. So I really excited, and then I searched in Indonesia. There are many refugees from Afghanistan. So I go to some immigration in Pekanbaru, in my city Pekanbaru. I searched a lot of positive things in Afghanistan. I learned about music, cultures, and everything. Also food, and then I really falling in love with Afghanistan. So they invite me to go to like boarding home, to eating dinner, lunch, and everything. I eat like Kabuli Palau, Syriac, maybe they, I forget, Korma, kebab, biryani, everything. So I really falling in love in Afghanistan. And then at that time, one of my friend tell me, Agus, why you not join Afghan Star? Because at that time I also learn Afghan songs. So they listen my voice, maybe, this is very much with interest. There's foreign to singing Afghan song. Yeah. And then at that time I learned, if I'm not forget, first Khaista Afghanistan, Sarzamin Iman, Man Mairam Azin Shar from Nashim Hashemi, and then Ayobiye the Chashmat from Jawid Hashemi. Okay, maybe that song I learned at that time. So after I learned that, my friend invite me to join Setori Afghan online audition. Online audition. So I sent my voice, my video to producer of Afghan Star. At the time, maybe I forget, Sarzamin Iman. Yeah. Oh no! For the first time, I sent to Shafiq Murid. Before I joined to Setori Afghan. So I sing Khaista Afghanistan from Shafiq Murid. Then I sent to Shafiq Murid. Shafiq Murid, I really one of your fan. This is my video, and then he shared to Facebook, his Facebook, and then viral in Afghanistan. And then one of Afghan producer also message me from inbox Facebook. Then they join. They invite me to go to Afghanistan at that time. Sarzamin Iman is one of my favorite song, and Khaista Afghanistan is very deep, because the meaning of that song is about my homeland, like beautiful Afghanistan and something like that. And then I feel like the atmosphere in Afghanistan, I can feel I'm there, like with them, like that. And then the conclusion is I really falling in love with Afghanistan. Thank you. خوب اگر من شما خواهش کنم که یک آهنگ برای مو بینندگانی که ویدیوهای مرا میبینن یک آهنگ بخوانید، دوست دارید کدام آهنگ بخوانید شما؟ I want to sing Sarzamin Iman in Khandaku.
خب دوستا، قراره که آهنگ سرزمینی من و خیست افغانستان این دو آهنگ برای شما اگوست پراتاما زمزمه کنه. خب دوستای عزیز، با اون که ما قبلا گفتم در رستوران هستیم، جای مناسب نیست، ولی قرار است که برای مو یک آهنگ زمزمه کنه. البته چون جای چی نیست، ما امو قسم بدون کدام دمو دستگاهی به اصطلاح که اینجا داشته باشیم، یک آهنگ که امو خودی کبر از آهنگ در چی است، از یوتیوب است، همراه با مو برای شما زمزمه نه. امیدوارم دوستای عزیز که این آهنگ امو قسمی که ما خودم عاشقانه این آهنگا را از زبان اگوست پراتاما دوست دارم، شما هم دوست داشته باشید. تشکر. خواهش می‌کنم. بیاشیانه گشتم، خانه به خانه گشتم، بی تو همیشه باگم، شانه به شانه گشتم، عشق یگانه من از تو نشانه من، بی تو نمک نداره شعر و ترانه من، سرزمین من خسته خسته از جوای سرزمین من، بی سرود و بی صدای سرزمین من، درمند بی دوای سرزمین من، سرزمین من مثل چشم انتظار سرزمین من، مثل دشت پرگوبار سرزمین من، مثل قلب دار سرزمین من، سرزمین من، ماه ستاره من، راه دوباره من، در همه جا نمیشه بی تو گذاره من، گنج تو را بودن از بحر عشرت خود، قلب تو را شکسته هر که به نوبت خود، سرزمین من خسته خسته از جوای سرزمین من، بی سرود و بی صدای سرزمین من، درمند بی دوای سرزمین من، سرزمین من کی گمی تو را سرود سرزمین من، کی رهی تو را گشود سرزمین من، کی با تو وفا نمود سرزمین من، سرزمین من. تشکر بسیار زیاد. خیلی عالی بود. خب یک جهان تشکر از اگوست پراتاما که امو خواهش از ما را رد نکرد. ما میخواهی که امو آهنگ دیگر، آهنگ از شفیق مرید که شاید بسیاری شما دوستا از زبان اگوست پراتاما شاید شنیده شید، میخواهی که امو آهنگم برزمو زمزمه کنم. So now if it is possible, sing Shafiq Murid song. Shafiq Murid song, okay. Khaysta Afghanistan. Khaysta Afghanistan. Okay, cool. Because it is also about the country, so yeah, we love the songs. Yeah. Sarzamini Man, Khaysta Afghanistan. Okay, my dear Afghan friends, this is the first song I learned about Afghanistan, and then after this in Sarzamini Man. So this is the first Afghan song that I learned. Let's check it out. The Bilal Khuga Azana The Malalia Kurbana
زمامینه زمازانا خایستا افغانستانا د بلال خوگا آزانا د ملالیا قربانا د بلال خوگا آزانا د ملالیا قربانا زمامین زمازانا خایستا افغانستانا زمامین زمازانا خایستا افغانستانا د بلال خوگا آزانا د ملالیا قربانا خلیشان باد سرگنشی هو خلیشان باد سرگنشی بخندا بدر تجوانشی دا توته توته کمونا دا بیار سرفی ومشی دا بالکن بیتاری تمشی لوی میلا چی لوی افغانا زمامین زمازانا خایستا افغانستانا زمامین زمازانا خایستا افغانستانا د ظالم غرور بماچی هو د ظالم غرور بماچی په قسمت بمان جاچی دعاگاه میں بارا دولے بگندی دے عرفاچی کافلا بازی دا آمن بگلونو کے روانا زمامین زمازانا خایستا افغانستانا زمامین زمازانا خایستا افغانستانا علم علم شی عرفاشی هو علم علم شی عرفاشی اخواگی منی دتنشی بخمت مبارکاتا نشت خولیشی ودنشی چی سالورو کنیا دنیاوی استاد پوه ترجمانا زمامین زمازانا خایستا افغانستانا زمامین زمازانا خایستا افغانستانا زمامین زمازانا خایستا افغانستانا. اوکی تشکر بسیار زیاد تقی جان. واقعا بسیار عالی بود. واقعا دوستای عزیزی که آدم مو آهنگار از طریق شبکات اجتماعی میشنونه کیفیتش قدر نیست وقتی آدم میشنه از نزدیک با آهنگ آگوست پراتاما گوش میده واقعا آدم میگیره و قدر با احساس و قدر واقعا با احساس میکنه. Terima kasih Abang Agus. Sama-sama Bang. Yang untuk kita nani itu kita juga itu kalau langsung yang live dengar suara Agus daripada dari YouTube langsung aja ya. Langsung lebih bagus. Ya, terima kasih Abang Agus. Khais Mekonam, Hassani John, Taki John sudah datang di tempat saya di Kota Pangkalan Kerinci ini, kota kecil di salah satu provinsi Riau, Indonesia. Dan saya sangat senang sekali, saya sangat welcome kepada kalian. Khusyamadi, tasyakur bisyarziot, insyaAllah if I have opportunity, I can go to somewhere place with you all. Maybe we can walk jalan-jalan, traveling, maybe in some other province to bring you the witness, the beautiful of Indonesia. Tasyakur bisyarziot. خوب یک جهان تشکر از آگوست پراتاما که برای ما وقت دادن. تشکر از یونس دوست صمیمی و دوست عزیز از ما که خلاصه امی روزی قشنگ ده ساخت اینجا آمدیم. البته دوستا این جای نامش چی بود؟ شهری Pangkalan Kerinci. Pangkalan Kerinci. اینجا این جای از خود شهر بکنبارو 120 دقیقه راست. ما امروز یونس اینجا آمدیم. واقعا ما خودم خیلی خوشحال شدم
امیدوار هستم که همون قسمی که ما از خواندن‌های آگوست پراتاما لذت بردم شما هم لذت برده باشید. خب دوستای عزیز، تشکر از اینکه تا ایدم با ما همراه بودید. این بود از برنامه امروزی ما. اگر برادر ما آگوست پراتاما کدام گفتنی داشته باشه در اخیر. اوکی، تشکر بسیار زیاد با دوستان عزیز Asani و Taki Parsa. Welcome to my city, Pangkalan Kerinci. I am very glad you to be here, can see my city and meet me. تشکر بسیار زیاد. Inshallah, if we have opportunity next time we can meet again. خب عزیزا، چون فعلا ما وقت کافی نداشتیم، یک دو دانه آهنگ مطر آهنگای قشنگ میهنی برای شما آگوست پراتاما خواند و شما میشنیدید. امیدوارم که از این آهنگا لذت برده باشید و اگر در دفعات بعدی اگر باز دوباره تانستیم که آگوست پراتاما را ملاقات کنیم، آهنگای بیشتر برای شما میخوانه. حتما یک برنامه دیگر هم امرای آگوست پراتاما ضبط خواهیم کرد. تشکر از تک تک شما. تشکر. خداحافظ. زنده باد افغانستان. زنده باد.